هست بچه و دخترم خیلی هم هست که قصر میسازم مادر اونجا دادم. یکی در حسرتی دلبر بمیرد، دیگر با یاد سیم و سر بمیرد. نمیمیرم من از غمهای عالم، بمیرم من اگر مادر بمیرد. یکی در نیمه راه رهبر ندارد، دیگر دل خون شد و دلبر ندارد. حلالش باد آن مرد خدا را که در روی زمین مادر ندارد. یکی دوست داردش با جان برابر، به هر حرفش بگوید جان مادر. یکی پزمان گشت آواز نرمش، دیگر آواز بلند سازد به مادر. یکی باشد چراغی رهنمایش، به پیریش بگردد او عصایش. یکی با همسری نامهربانش، نماید غیبتی او از قفایش. بخوردیم غم دو چشمی سر بنالد، دو چشمی سر به اشکی تر بنالد. نمی نالد کسی بر حال مایان، به حال ما فقط مادر بنالد. به پیشی پای تو مادر بمیرم، نفس بی تو نمیتانم بگیرم. برای هستی تو 100,000 شکر که با تو روشن است عمر ضمیرم. کسی شام و سحر باشد به خدمت، ز مادر بشنود هر بار رحمت. به روز حشر با امر خداوند، شفاعت می کند او را محمد. به روز حشر با امر خداوند، شفاعت می کند او را محمد صلی الله علیه و سلم. الهی حق سبحانه و تعالی همه پدران و مادران را به سر ما فرزندان صاحبان سیما گرداند و الهی عمر دراز و پربرکات به کل پدران و مادران نصیب گرداند و گذشتگان را رحمت و مغفرت و شایسته جنت گرداند. و البته ما گفتن نماند که شعری که در بالا شنیدید از جانب برادری ما جمشید محکمپور ایجاد کردید. الله سبحانه و تعالی قلمیشان را برا گردانه و در حفظ و امانت خودش نگه داشته، در زندگی ایشان فیض و برکات نصیب روزی گرداند. و السلام علیکم و رحمت الله. با احترام دوست و برادری شما امید رحمت.